تقدیم حضور شما کنیم. شعله‌ور شدن آتش کینه و نفرت رژیم صهیونیستی از صدای حقیقت، شعله‌ور شدن آتش اطلاع رسانی مردان و زنانی که آگاهانه در راه خبر پا نهادند. این ستون دود، این شعله‌های آتش، سوختن حقیقت، سوختن صدای آزادی بیان است که توسط رژیم منحوس صهیونیستی هدف قرار گرفت. کودککش عالم آمریکا از او بود. در این ساختمون، از ساختمون شیشه‌ای، من به عنوان سردبیر گروه دفاعی بارها در عملیات‌های وعده صادق 1، 2، 3 اقتدار موشکی ایران و شکست هیمنه پدافند رژیم صهیونیستی رو به تصویر کشیدیم. باز هم به تصویر خواهیم کشید و باز هم منتظر باشند و عبور موشک‌های ایرانی رو از صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران ببینند. کیبی راه افتاده از سوی دشمن صهیونی چندین برابر شده و هیچ خللی در اراده ما برای شکست رسانه جبهه کفر به وجود نیامده. پیمان جبلی. خب تصاویر زنده‌ای که مشاهده می‌کنید مربوط هست به ساختمان شیشه‌ای صدا و سیما، ساختمانی که تحریریه‌های مرکزی